هم إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. صدق الله خالقنا العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. آیه 26 و 27 سوره اعراف به حضور مبارک شما تلاوت شدند. قبل از این آیه قصه حضرت آدم علیه السلام آمده که خداوند اون را و امثالش را به بهشت برد و شیطان وسوسه کرد و حضرت آدم و امثالش را به بیرون راندن از بهشت قرار داد. الله ذوالجلال این قصه را، یعنی قصه حضرت آدم را، در 7 سوره قرآن مجید ذکر نموده. اولین بار در سوره بقره، بعد من سوره اعراف و آخرین که هفتمین باشد در سوره صاد است. در هر جا برای مناسبتی. در جا الله ذوالجلال گویا که به فرزندان آدم که بعد از قصه آدم 4 مرتبه جمله یا بنی آدم را تکرار می کنند. یکی همین است که یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا. دوم یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنه. و سوم یا بنی آدم آیه 31 خذوا زینتکم عند کل مسجد. و چهارم جمله یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى و اصلح ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون. این خطاب 4 مرتبه تکرار شده و یکی هشدار به فرزندان حضرت آدم است. حضرت آدم علیه السلام را وقتی که الله ذوالجلال روی امین کره زمین به وجود آورد، خلقش کرد، اکرام بسیار بزرگی را برایش انجام داد. ملائکه که افضل الخلائق بودند، خداوند حضرت آدم را به منزله قبله اونا قرار داد
که به طرف حضرت آدم سجده بکنید. این سجده تحیه و سجده اکرام بود. نکته جالبی را در ضمن این آیه علما بیان کردند. سجده‌ای که به دستور خدا باشد عبادت هست. سجده‌ای که به غیر دستور خدا برای دیگر کسی و دیگر چیزی باشد اون شرکه. نه مفسرین تذکر داده‌اند، گفتند و شیطان از همون زمان دشمن حضرت آدم و ذریه آدم قرار گرفت. شیطان اول در وجودش تکبر بود، انکار کرد، انکار کرد دستور خدا را و استکبر، خود را بزرگ دانست، انکار حق شد. سوم حسودی داشت که چرا حضرت آدم مسجود ملائکه قرار گرفت و این فضیلت برای من حاصل نشد. چهارم فریبکاری را شروع کرد. حضرت آدم علیه السلام را فریب داد و می‌دانید که الله عزوجلال چرا به شما گفته که نزدیک اون درخت نروید؟ دو علت دارد. یکی این که شما اگر از اون درخت بخورید فرشته قرار میگیرید و دوم این که بله شما دائم در بهشت میمانید. و به این علت شما را گفته که ولا تقرب هذه الشجرة فتکونا من الظالمین. خدا گفت، اما اون گفت نه، شما فرشته می شوید یا دائم اینجا میمانید، در حالی که کره زمین را خدا به شما داده. و قسم ناحق خورد. پنجم این که قسم ناحق خورد. و قاسمهما در من سوره، قسم دروغین و ناحق خورد. و این قسم را در غلاف خیرخواهی نشان داد. من برای شما نصیحتگر هستم و این دروغ و خودعیش که من خیرخواه شما هستم، من میخوام که شما خوبی ها را داشته باشید. و حضرت آدم علیه السلام که تا اون زمان این مسائل را ندیده بود، دروغ و حسادت و خدعه و قسم ناحق را ندیده بود، باور کرد. و اینم تقدیر الهی بود. حضرت آدم علیه السلام از اون شجره ممنوعه وقتی که تناول کرد، الله عزوجلال ندا کرد که آدم، من شما را نگفتم که نزدیک اون درخت نروی. در اینجا بود که حضرت آدم علیه السلام گریه و زاری را شروع کرد. جمله ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. شب و روز ورد زبانش بود، گریه می کرد، زاری می کرد
تا که همونطوری که قرآن میگوید فتاب علیه انه هو التواب الرحیم. خداوند رجوع کرد به طرف حضرت آدم. خدا تواب الرحیم هست. و به این سبب وقتی این قصه را خداوند ذکر کرد، بعد از اون به فرزندان آدم تذکرات و هشدارهایی می‌دهد. می‌فرمایند که یا بنی آدم، ای فرزندان آدم، قد انزلنا علیکم لباسا، ما برای شما خلق کردیم، فرو فرستادیم لباس، اون پوشاک جسمانی شما را ما به شما دادیم. در لباس سه فایده هست. یکی اون عورت و چیزهایی که قابل دیدن نیستند اونا را می پوشاند. دوم زینت انسان بدون لباس یک موجود هست که قابل دیدن نیست. و سوم اینکه از سرما و گرما، از حوادث شما را نگاه می دارد. فایده لباس همین هست. اولین جمله‌ای که خداوند بیان می فرمایند، فایده اولیش یواری سوآتکم. عربها به عورت انسان سوء می گویند. سوءتین به عورت انسان گفته می شود. میگه چرا سوء می گویند؟ میگه برای اینکه هیچ کسی نمی خواهد که اون زشتیش را کسی ببیند. سوآتکم و ریشن، فایده دومش زینت شما هست. عربها به پر و بال مرغ ریش میگویند. ریش به اصطلاح ما شما نیست که مردها ریش دارند و لحیه دارند، به اون معنا نیست. ولی یک طاووس را شما میبینید که خیلی زیبا هست، شما بیایید پرهایش بکنید، همونطوری رهایش بکنید، یک پوست سیاه و بسیار بدی دارد. پاهای طاووس گواه بر این هستند که پوستش به همون شکل که پاهایش هستند. گفته سعدی، طاووس که وقت خود را می‌بیند از زیبایی خودش تعجب می‌کند، اما وقتی که چشمش به پایش می‌افتد شرمنده می‌شود. حالا همونطوری که شما یک مرغ را اگر بدون پر و بال ببینید چه عجوبه و هیولایی هست، انسان بدون لباس همونطوری هست. یک سال بچه ها گنجشک را گرفته بودند، همه پرهایش را بیچاره را همونطوری زنده کنده بودند، فقط دو تا بالش را گذاشته بودند که پرواز بکنند. وقتی گنجشکا پرواز میکردند، اینم پرواز میکرد، همه گنجشکا این طرف و اون طرف از اون فرار میکردند که این چی بلایه، موشی به پرواز در آمده. از زینت مرغ اون پر و بالش هست. خداوند میفرمایند که این لباس برای شما یک زینت و پر و بالی هست. این لباس ظاهری هست. و لباس التقوی ذلک خیر. دوم لباس تقوی هست، لباس پرهیزگاریه.
لباس پرهیزگاری را علما تفسیر کردند ایمان، عمل صالح، عقیده درست، عمل درست، اخلاق درست. اونا لباس تقوا هستند. می‌فرمایند که لباس تقوا برای شما بهتر هست. خداوند از ما خواسته چنانچه که در آیه 31 است: یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد. لباس خود را در نزد هر مسجدی برای نماز، برای عبادت بهترین لباس را بپوشید. برای نماز جمعه و نماز عید لباس جدید بپوشید. اگر نتوانست لباسهای تمیز بپوشید، اونجا بروید برای نماز. یک دکتر در فرانسه مسلمان شده بود. گفتند علت مسلمان شدن شما چیست؟ که شما دین مسیحیت را رها کردید و مسلمان شدید. جواب داد که چیزهای زیادی را من از اسلام دیدم، اما برای من دو چیز قابل اهمیت بود. یکی این که مسلمانان اونطوری که ما برای کالاهای خود، برای تجارت و بازرگانی خود تبلیغات وسیع برا می اندازیم، بعضم اونطوری استقبال نمی شود. مسلمانان برای نماز خود، برای 5 وقت نماز، برای نماز جمعه، نماز عید تبلیغ ندارند. ما می‌بینیم که مسلمانان در مساجد و خیابانها و مراکز دینی جا نمی‌گیرند. یکی امین بود. این نشانگر معنویت دین اسلام هست. تبلیغ ندارد اما اعمال خیلی فراوانه. یکی امین بود. مسئله دوم نظافت اسلامی بود. باید مسلمانان نظافت وجود خود را، نظافت لباس خود را، نظافت مکانی که در اون نماز میخوانند خیلی خوب داشته باشند. یک کتابی هست شخصیت المسلم، در اونجا میفرمایند که یک مسلمان حداقل دا مسئله را رعایت می کند: حق الله ذوالجلال را، حق وجود خود را، حق پدر و مادر را، حق همسر را و حق همسایگان را، حق اجتماع را، حق خویشاوندان را. در همون بحثی که ابتدا میگوید که مسلمانان باید دهنشان تمیز و پاک و معطر باشد. مسواک را چرا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت قرار داده؟ غسل جمعه و عیدین و احرام و عرفات را چرا سنت قرار داده؟ لباس که ما نماز میخوانیم چرا گفته که تمیز و پاک باشد؟ اینا هستند که جذابیت اسلام را به همه چیز
و به همه جا نشان میدهند، همه چیزشان مرتبه. و جالب است که اون دکتر میگوید که دوم نظافت مسلمانان، لباسهای عبادت مسلمانان این من را فریبته کرد که من مسلمان بشوم. لذا الله عزوجلال دو تا لباس را در اینجا معرفی میکنند که یکی لباسی که زینت تن شما است، عورت شما را می پوشد، شما را از گرما و سرما نگاه می دارد. و دوم لباس تقوا که من گفتم اعتقاد درسته، عمل درسته، اخلاق درسته، این لباس تقوا هست. ذلك خیر. بعد می فرمید ذلك من آیات الله لعلهم یذکرون. اینا نشانی قدرت الله ذوالجلال هستند تا این انسانها پند بگیرند، از این مسائل پند بگیرند، نصیحت بپذیرند. و اینجا باز خداوند می‌فرماید که یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان، شما را شیطان به فتنه نیندازد، فریب ندهد. کما اخرج ابویکم، چنانچه که بیرون کرد پدر و مادر شما را که آدم و حوا باشد من الجنه، ینزع عنهما لباسهما، چیزی که برای شما خیلی باید سنگین باشد، این که شیطان سبب شد که لباسهای پدر و مادرتان را از تنشان درآورد. و خیلی این مهم است. مفسرین نکته را بیان میکنند که نگفت نزع عنهما لباسهما، ینزع عنهما، فعل مضارع را آورد، یعنی گویا که امون شیطنت شیطان که پدر و مادر شما را لخت کرد، سر میدان قرار داد، هنوزم ادامه دارد، دوام و استمرارش هست. از شما باید مواظبت خود را داشته باشید. و دیگه چیزی که میگوید انه یراکم هو و قبیله، شیطان و متبعین و طرفداران شیطان شما را میبینند من حیث لا ترونه، شما به طور عموم، به طور عام شما اونا را نمیبینید. همه ما شیطان را نمیبینیم. اگر یک بزرگ یا نبی شیطان را دیده، اون نادر الوجوده، اما ما شیطان را نمیبینیم. و خداوند میفرماید که در آخر انا جعلنا الشیاطین، شما ولی خدا باشید، دستورات خدا را بجا بیارید که شیاطین دوست کسانی هستند که اونا ایمان ندارند. انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، اونا کسانی که ایمان ندارند اونا اولیای شیطان هستند و دوست شیطان هستند. اولیاء الرحمن جداء و اولیاء الشیطان جدا. اون اولیاء شیطان وقتی کاری بدی را انجام میدن دو چیز میگویند. یکی این که ما پدران خود را بر این مسئله دیدیم و دوم خدا به ما اینطور دستور داده، در حالی که اونطوری چیزی نیست. خدا به فحشا و منکر و کارهای بد دستور نمیدهد، بلکه در آیه بعد هست که امر ربی بالقسط، خداوند میگویند که عدالت را شما داشته باشید. ظلم ممنوع هست، ستم ممنوعه، کارهایی که حق دیگران را ضایع میکنند ممنوع هستند.
و اقیموا وجوهکم عند کل مسجد. بعد از قسط و عدل که از کلمه طیبه گرفته تا عدالت اجتماعی و سیاسی و غیره، می‌فرمایند که نماز را برپا بکنید و سوم این ودعوه، فقط خدا را بخوانید مخلصین له الدین. اینا خطاب خداوند هستند. بحثی که من امروز میخوام عنوان بکنم همین دو سه جمله اول بحث. یک، لباس تحفه و بخشش و هدیه الله ذوالجلال که به بنی آدم داده. حیوانات را لباس نمی پوشند. هیچ کسی ندیده که حیوانی را لباس بپوشند. این هدیه را خداوند به حیوانات، به درندگان و چرندگان نداده، بلکه این هدیه الله برای بنی آدم هست. و شیطان امین را میخواست که این لباس را از انسانها بگیرد به شکلهای مختلف، به راههای مختلف. مشرکین مکه را فریب میداد. اونا وقتی که برای حج می رفتند احرام می پوشیدند یا لباس در تن اونا بود، در اطراف خانه کعبه طواف می کردند. شیطان اونا را فریب داده بود که شما با این لباس ها گناه کرده اید، چطوری اینا را میارید در اطراف خانه کعبه طواف می دهید؟ چه کار بکنیم؟ و لباس ها را در بیارید و بیایید طواف بکنید. مردها روز لخت و عریان طواف می کردند و خانمها شب می رفتند برای طواف. اگر یک خانم مجبور می شد که روز برای طواف برود، تقاضایی می کرد که یک پارچه‌ای بدهید که من عورتهای خود را بپوشم. اگر پارچه‌ای گیر نمی آورد و من مجبور شدم که بیام طواف بکنم، اندازه که توان من بود با دست و غیره عورتهای خود را پوشیدم. اگر از این طرف و اون طرف گوشه دست من عورتم لخت می شود، برای کسی که نگاه بکند حلالش ندارم. این فاحشه بود، این رسوایی بود. اونا را اینطوری فریب داد در زمان جاهلیت قدیم. اما در زمان جاهلیت قرن 20 و قبل از اون شیطان آمد عده‌ای را از اروپا و غیره گفت لباس پوشیدن زن برخلاف آزادی زن هست. زن باید عریان و لخت بگردد. این که شما بگوید لباس بپوشید و چادر به سر بکنید و برقه و روسری سر و صورت خود را ببندید، این برخلاف آزادی زن هست. این واپسگرایی هست، این جمود، این برخلاف آزادی زن هست. در حالی که این لباس اسلامی، لباسی که انسانهای متمدن قدیم می پوشیدن، اون لباس صیانت اونا بود،
حفاظت اونا بود. و قرآن مجید بارها این جمله را تذکر داده که ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی. جاهلیت الاولی این بود زنان لباس در تن داشتند اما موهای خود را خوب نمی پوشیدند، چادر را اینطوری نمی انداختند که گلو و گردن اونا پوشیده بشود. الله عزوجلال دستور داد ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن، چادرها را اینطوری بیندازند تا گردن و به اصطلاح گلوی اونا دیده نشود. و حضرت عایشه و بقیه امثال پیغمبر می‌فرمایند که خدا زنان انصار را بیامرزد و مغفرت بکند و مرحبا میگوییم به اونا. وقتی این آیه نازل شد لباسهای خیلی مرتب و پهنی استفاده کردن. وقتی که به راه می رفتم یک چشم خود را لخت می کردم فقط راه خود را ببینم. الله عزوجلال به پیغمبر دستور میدن که یا ایها النبی، ای پیغمبر من، در سوره احزاب است این آیه، یا ایها النبی قل لازواجک، به همسرانت بگو، و بناتک، به دخترانت بگو، و نساء المؤمنین، به زنان مؤمنان، یدنین علیهن من جلابیبهن، چادرها را بر خود بپیچند و چادر به سر بکنند که حتی لباسهای اونا را کسی نبیند. ذلك ادنا ان یعرفن فلا یؤذین. این منطق قرآنه. زنان آزاد و زنان مسلمان و زنان با حیا را مردم با این لباس میشناسند. ان یعرفن، یک زن متین با لباسش شناخته می شود. ولا یؤذین، اذیت و آزاری به اونا نمی رسد. اونایی که گمان می کنند که بد حجابی و بی حجابی تمدن هست، بیشتر از انسانهای لاابالی اذیت و آزار می بینند. هر کسی برای خودش اونا رو بعد مسخره می گیرد و برای اونا متلک می گوید. ذلك ادنا ان یعرفن فلا یؤذین، شناخته بشوند و اذیت و آزار به اونا نرسد. این حربه شیطان اول امین بود که حضرت آدم علیه السلام را و امثالش را لباسای اونا را در آورد، از جایگاه بسیار رفیع که جنت برین بود به پایین کشید. امروزم حربه شیطان این است که انسانها را به فحشا، به منکر، به زنا و به بیبندوباری بکشاند. در زمانی یک جلسه شده بود در واتیکان که اونجا گفتند ادیان ابراهیمی باید بیاند امروز انسانیت را زنده بگردانند. انسانیت را. یهودیان خود را پیرو حضرت ابراهیم می‌دانند، مسیحیان خود را پیرو ابراهیم می‌دانند، مسلمانان خود را پیرو حضرت ابراهیم می‌دانند. گفت ادیان ابراهیمی بیان دست هم دیگر بدن، چه یهودی، چه نصرانی، چه مسلمان، اینا بیان انسانیت را زنده بکنند. خانواده متلاشی شده،
خانواده ها را احیا بکنند. در غرب جوانی با عیاشی هست، پیری در خانه سالمندان، مردن در بیمارستان و جنازه توسط شهرداری جمع می شود و می برند دفنش می کنند. نه فرزند دارد و نه نوی دارد و نه نتیجه دارد و نه نسل از اون باقی می ماند. این نتیجه عیاشی هست. می گفته یکی که عمر خود را منطوری گذرانده بود، یک خانم وقتی که مرگش نزدیک شد دید هیچی ندارد و بشکند خاری که تبدیل به گلزاری نشد. بشکند خاری که تبدیل به گلزاری نشد. بشکند دستی که خم در گردن یاری نشد. چرا ازدواج نکرد؟ اونایی که با هر کسی در هر روز و هر دم هستند، اون زندگی نیست، زندگی حیوانیه. زندگی بشر اون نیست. خدا آدم و حوا را خلق کرد، بعداً فرزندان آدم را با رای مشروع گفته شما نسل خود را باقی بگذارید. اما امروز از این مسائل در غرب نیست. هر روز غوغایی که جامعه ما پیر شده، فرزند وجود ندارد که آینده نگهدار کشور و خدمتگزار کشور باشد. اما پیغمبر تعلیم این است که تزوج الولود الودود، اون خانم هایی که با شوهران خودشان محبت دارند و فرزند زیاد میارند، با اونا ازدواج بکنید که من روز قیامت به امت خودم در میدان محشر افتخار میکنم. ما سبب افتخار رسول الله باشیم. پیغمبر فرمود وللعائر الحجر، برای زناکار سنگ، این سنگسارش کنید دیگه هیچ چیزی نصیبش نیست، نسل از اون باقی نمیماند. بیبندوباری امروز عالم غرب را، امریکا و اروپا را و بعض کشورهای غرب زده را نابود کرده. اون چیزی که مطابق سنت الهی است، طبیعت بشری است، دینی هست که در اون ازدواج سنت انبیا است. پس در اینجا هست که انسان فطرتاً حجاب را و ستر را دوست دارد. زمانی که اون لباس های بهشتی هستند حضرت آدم و حوا پایین ریختند و طفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه، دیگه چیزی نبود، اما برگه های درختان را گرفتند، عورت خود را پوشیدند. چیز عجیبیه. اگر یک مرد در اروپا و امریکا اون لباس و لخت و عریان زنان را بپوشد و برود، همه اون را به تمسخر میگیرند. مردا کل شلوارند و زنا که بیشتر آسیب پذیرند اونا لخت میگردند. و این لختی بسیار یک چیز بده هست. اقوام شرق فطرتاً همه لباس داشتند. اگر از زمانی که انگلیسی ها در هندوستان آمدن، یک بازوی زنای هندی و سرشان را لخت کردند. و الا لباس هندی بهترین لباس بود، لباس ایرانی بهترین لباس بود. لباس هایی که اقوام شرق می پوشیدند فطرتاً بهترین لباس بود. همین لباس ایرانی، اقوام مختلف لباس های قدیمشان رو نگاه بکنید، در هر گوشه ای از کشور ما
میبینیم که بهترین لباس ها را دارند. زمان یک کتاب را من درباره سیستان مطالعه می کردم و در اونجا امواتان زرتشتی هم زندگی می کنند. یک خانمی را با حجاب خیلی مرتب و خوب، هیچ جای بدنش لخت نبود، لباس های خیلی مرتب داشت، اسمش پریناز بود. اون پریناز را نشان میداد که این لباس پرینازه، در حالی که زرتشتی هست. مسلمان هم نیست، زرتشتی، هموطن زرتشتی ما لباس خود را دارد. یهودیان لباس خود را داشتند و نصارای اصلی لباس خود را داشتند. از همون زمانی که شیطان آمد اروپاییان را و غیره را فریب داد، این بدبختی را بر سر اقوام و کشورها آوردند. علامه اقبال جمله زیبایی دارند، به دختران مسلمان، زنان مسلمان خطاب می کنند، یا خطابم به مخدرات اسلام. زنان را مخدرات می گویند، یا خطابم به مخدرات اسلام. بهل ای دخترک این دلبری ها. شعر علامه اقبال، بهل ای دخترک این دلبری ها، مسلمان را نزیبد کافری ها. اگر پندی ز درویشی پذیری، اگر پند من درویش اقبال قبول میکنی، اگر پند ز درویشی پذیری، هزار امت بمیرد تو نمیری. هزار امت بمیرد، همه ما بمیریم، بی حیایی نیاد. همه ما نابود بشویم، بی حیایی نیاد. و سعدی جمله دارد، می‌فرماید ز بیگانگان چشم زن کور باد. ز بیگانگان چشم زن کور باد. استاد سخنه، چو بیرون شد از خانه در گور باد. چو بیرون شد از خانه در گور باد. اون بیرون شدن بد حجابی و بی حجابی و آرایش چند قلم میبینی که آرایش برای کوچه و خیابانه، در حالی که قرآن میگویند ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن. زینت فقط برای شوهره، نه برای بیگانگان. همون است که ز بیگانگان چشم زن کور باد، چو بیرون شد از خانه در گور باد. و تقاضای من از جوانان، خصوصا دختران جوان، این است که با لباس بد، با چشم چرانی، اینکه هویت خود را ما از دست بدهیم و تقلید کورکورانه از بیگانگان داشته باشیم. اونا امروز از بیبندوباری و بدحجابی و بیحجابی خسته شدند. اون اندازه که زنان مسیحی مسلمان می شوند، هیچ فرقه و گروهی مسلمان نمی شوند. ولی سوال چرا مسلمان شده؟ ما از بیبندوباری خسته شدیم، ما از این کارهای بد خسته شدیم. اون چیزی که اسلام گفته این صیانت و حفاظت زنه. هیچ کسی سیب زمینی و پیاز را کادو نمی کند و به مشتری نمی دهد، اما طلا و جواهرات می خرید، می بینی اون را در پنبه می پیچد، در پاکت قرارش می دهد، کادو پیچش می کند و می دهد به شما. این ارزش طلا را نشان می دهد. سیب زمینی و پیاز که ارزش نداره، اگر چه امروز باز گران شدن، اما اونا را کسی کادو پیچ نمی کند. شما بروید 1 کیلو پیاز بخرید، سیب زمینی صبر کن، نه داخل پنبه قرار بده، دوباره این را داخل پاکت قرار بده، باز کادو پیچ بکند، بفرمایید 1 کیلو سیب زمینی شما. ماشین های خوب را در گاراژ قرار می دهند، رویشان چادر می کشند، تراکتور غراضه هم بیرون افتاده. لذا حجاب صیانت است، نه اسارت.
حجاب صیانت زنه، حفاظت زنه، نه اسارت زن. یک مجله در زمان شاه منتشر می شد، از طریق ارتش بود، جا یک عنوانی بسته بود، ما خواندیم، چه بدبختی در اون بود. ما طلبه بود اون زمان، از اسارت تا وزارت. اینجا که برقع و حجاب بود، زنان ایرانی همه این کشف حجاج رضاخان دیده دیگه، اینا همه حجاب داشتن. اونا را می زدن که چادر خود را بیگذارید، نگذاشتن چادر خود را. شکنجه می دیدند اما حجاب خود را رها نکردند. بعضی حتی فرار کردند به افغانستان و جای دیگه رفتن که چادر زنان را برمی دارند، حجاب را از زنان ما می گیرند. یک طرف برقعی را روی سر زن عکسش قرار داده بود، اون اسارت بود. اون طرف زنانی که لخت بودن، وزارت به اونا داده بود، اسارت به اینا داده بود. و مسئله برعکس بود، هم که به وزارت رفته اسیر شهوته، اون اسیر است. اون یک میروبوس همگانی قرار گرفته که تا غروب چند تا مسافر از اون استفاده می کنند. اون وزارت نیست، اون اسارته، اون رذالته، اون رسوایی است. بله، زنان مسلمان، دختران مسلمانان تقلید نکنند از غرب که اونا از بیبندوباری و از بی‌حجابی و بدحجابی خسته شدند. اونا ویل کردند این کارها را، اما چراش تازه ما مودش بکنیم. انشاءالله که این توصیه‌ای که قرآن میگوید که لا یفتننکم الشیطان، ما شیطان فریب ندی، نه فریب شیطان. من چند تا مسئله را من دارم. یکی حمایت کامل از سخنان حکیمانه که حق طبیعی هر انسانی هست، حق قانونی هر انسانی هست، حق شرعی هر انسانی است. سخنان هفته گذشته مولانا عبدالحمید که بسیار مفصل و متین و خواسته به حق آل سنت بودن ما حمایت میکنیم. این خواسته به حق آل سنت کشور است که 1/3 جمعیت کشور عزیز ما را تشکیل میدهند. آل سنت اقلیت نیستند همونطوری که مولانا گفته. پس حقوقشان حق طبیعی هر انسانی است که عبادتش آزاد باشد، نمازش آزاد باشد، مسجدش آزاد باشد، تعلیم دینیش آزاد باشد، نکاح و طلاقش آزاد باشد. این قانون اساسی به ما داده. قانون کشور، قانون اساسی کشور در اصول مختلفش این را به ما داده. این حق طبیعی، شرعی، قانونی ما باید به ما داده بشه. و خدا را شکر که از همه مناطق، از جنوب گرفته و غرب و شرق و همه علمای آل سنت، مدارس دینی، مدرسین، همه اندیشمندان آل سنت، از نخبگان و روشن فکران گرفته تا علما، همه این خواسته مولانا را به حق دانستند و خواستار اجرای این هم مسائل. تکبیر! مسئله دوم عزیزان من، چیزی که ما را رنج میدهد، واقعا برای ما رنج آور هست، علما ترور میشن. هفته گذشته شنیدی، روز من جمعه هفته گذشته مولانا مجیب الرحمن انصاری، یک عالم جوان
سخنور، بسیار انسان خوبی بود، اما روز جمعه در نماز جمعه ترور شد. واقعا برای ما مصیبت و ضایعه. باید همه ما هوشیار باشیم که چرا دشمن چنین نقطه زنی می کند، چرا چنین هست. این اولین ترور نیست و آخرین هم نخواهد. چرا علماء ما من طوری مفت از دست ما بره و از عموم مردم من تقاضای در اینجا دارم، اگر علما احتیاط می کنند و میگویند ما ملاقات نداریم یا با کسی ملاقات نمی کنیم یا دست نمی دهیم یا معانقه نمی کنیم، این بد برداشت نکن. چه سرمایه را که به امین طریق ما از دست داد. یکی دستش آلودیه میاد دست عالم را آلوده می کند. میبینیم ترور شد، ترور بیولوژیکیه. یکی میبینیم به دیگه شکلی، هر کدام به یک شکلی. و این را دشمنان دین دانستند. وقتی علما گرفته بشوند از ما، شخصیت های مهم که سخنگوی ما هستند از ما گرفته بشوند، اونا بیتر میتوانند به اهداف خودشان برسند، بیتر میتوانند. وقتی که چوپان را ترور کردن در رمه ویل می شود، گرگ برای خود میبرد و دزد برای خود میبرد. علمای الان نگهبان ملت، نگهبان دین، نگهبان مذهب، نگهبان قرآن، نگهبان سنت رسول الله، اینا نگهبانان دین و آیین و سنت و قرآن ما هستند. تکبیر! کوشش بکنیم که این سرمایه ها را اینطوری مفت از دست ندهیم. و مسئله سوم که همیشه ما را رنج میدهد، که واقعا ما از این مسائل ناراحت هستیم. هر کسی از خود باوری دارد، آل سنت از خود باوری دارند، برادران شیعه ما از خود باوری دارند. چیزایی که باور ما هستند شاید اونا این را حرام بدانند. به طور مثال تراویح خواندن، ما تراویح را سنت مؤکده میدانیم. در 30 شب رمضان تراویح میخوانیم. تراویح چی هست؟ یک حافظ قرآن را جلو میکنیم، قرآن از ابتدا تا انتها میخواند، هر شب جزئی، کمتر بیشتر. ما پشت سرش استاده ایم. نماز تراویح تکبیر هست و تسبیح هست و قرائت قرآن هست و رکوع هست و سجده هست و تشهد هست و نماز، تلاوت قرآن. برادران ما میگویند که این حرامه، جایز نیست. نماز تراویح میگوید حرامه. عقیده ایشان، ما به باورشان کار نداریم. اما این قطعا بدانید که آل سنت هم از خود باور دارند. برای هیچ کسی ما جشن تولد نمیگیریم، سالگرد و سوگی برای هیچ کسی، از پیغمبر گرفته، ابوبکر صدیق گرفته، عمر فاروق گرفته، عثمان ذوالنورین گرفته، علی مرتضی گرفته، عشره مبشره گرفته، صحابه کرام رسول الله، فرزندان رسول الله که یک فرزند نداشته، آیا برای 8 فرزندش ما جشن تولد و سوگ گرفتیم؟ چرا نمیگیرید؟ چون چنین باوری در دین اسلام نبوده. ایا قرن ششم و هفتم یک افرادی که دینشان زیر سوال، مذهبشان زیر سوال گرفتن، این مربوط به امت اسلامی نیست، مربوط به امت مسلمه نیست. تکبیر! اگر عزیزان ما
از محرم و سفر عزاداری دارن، اهل سنت عزاداری ندارن. اگه عزاداری میکردیم برای پیغمبر ما عزاداری نداریم، برای ابوبکر نداریم، برای عمر نداریم، برای عثمان نداریم، برای علی مرتضی نداریم، برای عشره مبشره و حسنین و غیره چنین عزاداری نیست ما نداریم. پیغمبر تعلیمش تا 3 روزه، اگرچه جعفر طیار بوده، اگرچه عبدالله ابن رواحه بوده، اگرچه زید ابن حارثه بوده، تا 3 روز پیغمبر برای اونا عزا گرفته. بعد از 3 روز پیغمبر عزا را ممنوع کرده و جایز نیست. همون 3 روز ابتدایی ما چنین چیزی را نداریم. از چیزی که باور برادران ماست، اونا به دیگران این را تحمیل نکنن. ولی اون کسی که میاد کار را انجام میدهد یا نادان به مذهب خودش، به عقیده خودش است، یا اینکه رو در واسطه گیر کرده مسائل وظایف‌های دارد، این را نباید صدا و سیما پخش بکند. نباید بگوید که اینقدر آل سنت آمدن در فلان جا پیاده روی 40 رفتن. ما 40 نداریم، برای هیچ کسی چنین مسائل ما نداریم. تکبیر! الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. اونایی که این کار میکنن گفتم یا نادانن. علنی من میگویم از باور خود خبر ندارم، تکبیر! عقیده خود رو نمیدانم. یک چیزی دارن ما نمیدانیم. اونا نگوید که بله همه ارادتمند، ما همه پدای حسینیم، تکبیر! پدای حسنیم، پدای آل بیت رسول الله هستیم. ما چیزی که ما بدعت میدانیم با اون نمیتوانیم خود را به حسن و حسین و پیغمبر نزدیک بکنیم، با اون نمیشود. اگر حسین را دوست داریم اخلاق حسین را در وجود خود بیاریم. ما اگر حضرت حسین را دوست داریم اعمال حضرت حسین را در وجود خود بیاریم که نمازش ظهر عاشورا قضا نشد، ما اینا را در وجود خود بیاریم. مثلا با این مسائل ما نمیتوانیم به حضرت حسن برسیم، به حضرت حسین برسیم، به آل بیت رسول الله برسیم. اونا را علنی نکنید. در کسی ما عقیده کسی را از قلوب کسی خبر نداریم، هر کسی عقیده شخصی دارد باشه. علنی نکنید که اون کسانی که این کار کردن دوست آل بیتن، که نکردن دشمن آل بیتن. آیا آل سنت دشمن آل بیتن؟ در حالی که مثلا برای حضرت عایشه جشن تولد ما گرفتیم، روز وفات گرفتیم، در حالی که عایشه ام المؤمنینه، همسران پیغمبر ام المؤمنینه. برای چه روزی را ما تعطیل کردیم؟ چه روزی را عزا گرفتیم؟ چه روزی را جشن گرفتیم؟ چنین باور در مذهب اهل سنت و الجماعت نیست. تکبیر! الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. و کسانی که اگر این کار میکنند دیگه نگویند که ما دوست آل بیت هستیم. نه والله اونا دوست آل بیت نیستن، چون آل بیت این مسائل را نداشتن. من قسم میخورم برای پیغمبر چی اندازه عزا گرفت. ما 28 سفر میگم روز رحلت رسول الله و بعضی از فرزندانش هستن، از اون بابا 48 هست، یک 48 دیگه باید دوباره عزا بگیریم. روز 28 سفر روز رحلت رسول الله است. به باور برادران شیعه ما در 12 ربیع الاول هم روز تولد پیغمبر میدانیم، هم روز رحلت رسول الله میدانیم. اما باور عزیزان ما روز 28 سفر که همین ماهی که الان داریم رحلت جانسوز رسول الله است. 29 جشن عروسی میگیریم، یعنی یک روزم برای پیغمبر عزا نگرفتیم، یک روز. این منطقه. اگر ما عزا بگیریم برای هر کسی
40 و 40 بگیریم 12 امام کل سال میگیرن، مقدسات ما کل سال میگیرن دیگه، همیشه باید آزادار باشیم. این منطقه، این منطقه. بارها ما خدا میدانم ما نمیخوایم حرفا را بگوییم، باز میبینی که یک علم شنگهی برپا کردن، ما مجبور بشیم صحبت. از خدا بترسید. اگر عالم هستید، اگر سنی واقعی هستید، تراویح شما را عزیزان ما حرام میدانند، شما این کارهایی که باور اونا هستند اون جایز ندانید. تکبیر! الله اکبر! الله اکبر! الله اکبر! و بیشتر دیگه اوقات ما را مقدر نکنید، زبان ما را باز نکنید. ما میخوایم ما هم دیگران عزیزان ما هر باوری دارن، هر نوع عزایی میگیرن، ما که عزای اونا را به تمسخر گرفتیم یا زیر سوال برده؟ نه، باوری عزیزان است. ما مسائلی که خصوصی هست اون عمومی نه. خصوصی یک مذهب است، به همه مذاهب اون را نچسباند، به همه مذاهب وابستهش نکن. باور یک گروهی، یک گروه خاص از عزیزان ما که عزیزان شیعه ما باشند دیگه اون عمومی نکنند و همه را نگویند هر کس این کار نداشت اون دشمن آل بیت و آل بیت محبت ندارد. من بارها میگویم ما به جای خود که محبت با آل بیت داشته باشه، نام ما، نامگذاری ما بیانگر محبت آل بیت، اسم خود من محمد حسینه. تکبیر! پس پدر من، پدر بزرگ من، ام محمد را دوست داشتند، ام حضرت حسین را که یک ترکیب مبارکی اسم من را قرار دادند که ام نام مبارک حضرت رسول الله هست و ام نام مبارک حضرت حسینه. مگه میشود که ما اسم ما محمد حسین باشد، رسول الله را آل بیتش دوست داشته نباشیم؟ دیگه اینجا این چیزی هست که هیچ عقل قبول نمی کند. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صلی الله تعالی. یک مسئله دیگر هم بود که یکی از علمای جوان بلوچستان طرز مشکوک جنازهش دیده شد، مولای آصف سارانی، و امروز در مکی جنازهش را میخوانند. من این را خواستارم از مسئولین امر که این مولوی را که ترور کردند در شکل این را کشتند، ما از عزیزان مسئولین امر میخواهیم که این قتل را هرچی سریعتر پیگیری بکنند و عامل یا عاملان اون را انشالله به خانوادهشان وارد کنند. این قتل را و همچنین اون تروری که در هرات شد، همه اینا را گفتم تسلیت میگویم، عاملانشان محکوم میکنیم و به خانواده هایشان و همه امت تسلیت میگویم.